سلام به همراه همیشگی کانال نیمکت. تو این ویدیو میخوایم درباره یکی از برجسته‌ترین نویسنده‌های جهان یعنی تولستوی صحبت بکنیم. اسم اصلی تولستوی کنت لو نیکولایویچ تولستوی بوده که تو جهان به لئو تولستوی معروف هستش. تولستوی از سال 1902 تا سال 1906 هر سال نامزد جایزه نوبل ادبیات بوده و تو سالهای 1901، 1902 و 1909 کاندید جایزه صلح نوبل بوده. کتاب‌های برجسته اون جنگ و صلح، آنا کارینا و رستاخیزه. تولستوی جزو نویسنده‌هایی بوده که بعد از مرگش هم کتاب‌هایی برای چاپ داشته، چون دست‌نوشته‌هایی داشته که دخترش اون رو به چاپ میرسونه. کتاب‌های حاجی مراد و پدر سرگی از این جمله کتاب‌ها هست. توی ادامه ما درباره زندگی این نویسنده از موقع به دنیا اومدنش تا زمان مرگش صحبت می‌کنیم. با ما همراه باشید. تولستوی در جنوب مسکو در 9 سپتامبر 1928 متولد شد و فرزند چهارم خانواده بود. پدرش کنت نیکولای ایلیچ تولستوی کهنه سرباز جنگ 1812 بود و مادرش پرنسس ماریا تولستایا بود. اجداد تولستوی همگی از اشراف و نجیب زاده های روسیه بودند. پیوتر تولستوی جد بزرگش که پتر کبیر بهش لقب کنت داده بود. کنت پیوتر الکساندروویچ تولستوی یکی از تاثیرگذارهای جنگ ناپلئونی بود و تا زمان مرگش فرماندار سن پترزبورگ و کرونشتات بود. کنت فیودور پتروویچ تولستوی هم که پوشکین ازش یاد میکنه یکی از نقاشای خوب روسی بود. تولستوی همگی تو اوقات فراغت خودشون فعالیت ادبی میکردن. زمانی که تولستوی 2 ساله بود مادرش و وقتی 9 ساله بود پدرش فوت کرد. ابتدا عمه‌شون سرپرستیشون رو به عهده گرفت. عمه اونها زنی مذهبی بود که باعث شد تولستوی به فردی مذهبی تبدیل بشه. سایه مرگ از روی خاندان بلند نمیشد و با مرگ عمه سرپرستیشون به خاله‌شون سپرده شد. تولستوی با خالش توی قازان زندگی میکرد و اونجا زبونای آلمانی و فرانسوی رو یاد گرفت و وارد دانشکده حقوق توی قازان شد. دانشگاه قازانی دانشگاهی برای ثروتمندا و اشراف بود. تولستوی هم ثروتمند و اشراف بود، اما چهرش بیشتر شبیه دهقانا بود که همین باعث میشد که خجالت بکشه. اون شاگرد محبوبی برای معلمان نبود، واسه همین تو سال 1847 وقتی 19 ساله بود بدون تموم کردن درسش دانشگاه رو ول کرد. اون به ملک خانوادگی خودش توی یاسیناپولینا رفت و یه سبک زندگی آرومی رو پیش گرفت. تولستوی از همون ابتدا خاطرات خودش رو مینوشت و وقتی که تبدیل به یه نویسنده شد از خیلی از اونا توی کتاباش استفاده کرد. تو سال 1848 توی 20 سالگیش به مسکو رفت و زندگیش پر از قمار و شهوت شد. قمار پیشینه خانوادگیشون بود چون پدر و پدر بزرگش هم قماربازای حرفه‌ای بودن. تو سال 1852 در حالی که 24 سال داشت با برادرش به عنوان نیروی داوطلب به ارتش پیوست و علیه شورش‌های قفقاز جنگید. بعد از جنگ توی یه پاسگاه خدمت کرد و برای اولین بار شروع به نوشتن کرد و زندگی نامه کودکیش رو توی سال 1852 چاپ کرد. بعدها 2 زندگی نامه نوجوانی و جوانی رو هم توی سالهای 1854 و 1856 چاپ کرد که در مجموع تبدیل به یه زندگی نامه شد که خود نویسنده نوشته بود. این 3 کتاب خاطرات یه پسریه که اربابزاده و ثروتمنده که فاصله زیادی بین اون و طبقات دهقان وجود داره. این کتاب بخشای زیادی از عقاید تولستوی توی زمان جوانی رو آشکار میکنه. تولستوی توی جوانیش از حامیان قوی تزار و سلطنت روسیه بود و معتقد بود باید یه حکومت مرکزی قدرتمند وجود داشته باشه که حاکمش یه فرد مقتدر مثل تزار باشه که ثبات و نظم رو به ارمغان بیاره. اما سرنوشت چیز دیگه رو رقم زده بود و جریان زندگی به گونه‌ای گذشت که یکی از منتقدهای بزرگ حکومت تزاری شد. تو همون دوره شروع به نوشتن کتاب قزاق‌ها کرد که چاپش خیلی طول کشید و توی سال 1862 چاپ شد. این کتاب درباره مردم قزاق و زندگیشونه و داستان زندگی اونها رو تو قالب داستان یه اشرافزاده روسی که عاشق یه دختر قزاق میشه توصیف میکنه. تولستوی تو 2 سال 1854 و 1855 تو قلعه سواستوپول خدمت کرد و تو زمان جنگ کریمه 11 ماه جنگید و به خاطر شجاعتش به درجه سلطانی رسید. جنگ کریمه جنگی بود که بین روسیه از یه طرف و بریتانیا و فرانسه و امپراتوری عثمانی از طرف دیگه رخ داد. علت شروع جنگ حقوق اقلیت‌های مسیحی بود که توی فلسطین زندگی می‌کردن و جزو امپراتوری عثمانی بودن.
روسیه تو چند تا جنگ پیروز شده بود و عثمانی ضعیف شده بود. واسه همین روسیه فکر میکرد میتونه جنگ علیه عثمانی رو ببره. اما برای حفظ توازن قدرت توی شرق اروپا، انگلیس و فرانسه پشت امپراتوری عثمانی در اومدن و روسیه شکست سنگینی خورد. جنگ کریمه جنگ مهمیه، چون اولا امپراتوری روسیه رو خیلی ضعیف میکنه، دوما اولین جنگه که توش از امکانات مدرن مثل گلوله‌های انفجاری، راهن و تلگرام استفاده شد. همطور که گفتیم تولستوی تو جنگ کریمه تو قلعه سواستوپول خدمت میکرد و اونجا بود که کتاب‌های حمله، دوحصار و حکایت‌های سواستوپول رو نوشت. اون توی این کتاب‌ها چهره خشن و بیرحم جنگ رو روایت میکنه. تعدادکشی‌های جنگ کریمه به قدر زیاد بود که روش تاثیر خیلی منفی گذاشت و باعث شد که بعد از جنگ ارتش رو کلاً ترک بکنه. اون بعد از ترک ارتش برای اولین بار به اروپا رفت و اونجا رو گشت و با بزرگایی مثل چارلز دیکنز، ایوان تورگنیوف و فردریش بروبل و آدولف دیستروک دیدار کرد. داستان‌های کوتاه آلبرت و شادی خانوادگی رو هم توی سال 1858 و 1859 نوشت. تولستوی تو سال 1860 برای اولین بار صحنه اعدام تو ملأ عام رو توی پاریس دید که روش تاثیر خیلی زیادی داشت و تغییر نظرش نسبت به دولت مردا از همینجا شروع شد. اون توی نامه به دوستش گفت حقیقت اینه که دولت توطئه‌ایه که نه تنها برای استثمار بلکه مهمتر از همه برای فاسد کردن شهرونداش طراحی شده. از این پس من هرگز در هیچ جایی به هیچ دولتی خدمت نخواهم کرد. تولستوی با ویکتور هوگو ملاقات کرد و کتاب بی‌نوایان ویکتور هوگو رو خیلی پسندید و این کتاب باعث تغییراتی توی رشد ادبی و سیاسی تولستوی شد. همچنین دیدار با پیر ژوزف پرودون، آنارشیست فرانسوی که اون موقع تو بروکسل تو تبعید بود، تاثیرات مستقیمی روش گذاشت، به گونه‌ای که اسم شاهکار ادبیش یعنی جنگ و صلح رو از مقاله‌ای که پرودون نوشته بود اقتباس کرد. اون بعد از سفر اروپاییش با تغییرات زیاد فکری به مسکو برگشت و با اینکه اشراف زاده بود 13 تا مدرسه برای فرزندای دهقانا تأسیس کرد. البته تلاشه اون کوتاه مدت بود چون مورد تهدید پلیس تزاری قرار گرفت، اما به قطع مدارس اون اولین مدارس دموکراتیک روسیه بود و میلیون ها کودک روسی سال اول دبستان خودشون رو با الفبای تولستوی شروع کردن. اون تو نامه‌ای به یکی از خویشاونداش اینجوری نوشت: هرگاه به مدرسه پا میذارم با دیدن چهره‌های آلوده و تکیده، موهای ژولیده و برق چشمان این کودکان بی‌نوا دستخوش ناآرامی و بیزاری میشوم و همان حالتی به من دست میدهد که بارها از دیدن شرابخواران مست بر من مستولی شده است. ای خدای بزرگ، چگونه میتوانم آنها را نجات دهم؟ من آموزش و پرورش را تنها برای توده ها میخواهم و نه کسی دیگر، مگر بتوانم پوشکین ها و لومونوسوف های آینده را از غرق شدن رهایی بخشم. تو همین زمان بود که برادر تولستوی بیمار شد و اون مرگ برادرش رو به چشم دید. تولستوی که تا اون موقع مجرد بود از تنهایی ترسید و تصمیم گرفت که ازدواج کنه. تولستوی تو 23 سپتامبر 1862 زمانی که 34 ساله بود با سوفیا آندریونا که 18 ساله و دختر پزشک دربار بود ازدواج کرد. اونا 13 تا بچه آوردن که 9 تاشون زنده موندن. فرزنداش به ترتیب شامل کنت سرگئی لووویچ تولستوی آهنگساز و موسیقیدان، کنتس تاتیانا لوووانا تولستایا، کنت ایلیا لووویچ تولستوی نویسنده، کنت لووویچ تولستوی نویسنده و مجسمه ساز، کنتس ماریا لوووانا تولستایا، کنت آندری لووویچ تولستوی که تو جنگ روسیه و ژاپن شرکت کرد، کنت مایکل لووویچ تولستوی، کنتس الکساندرا لوووانا تولستایا و کنت ایوان لووویچ تولستوی. بعضی از افراد خانواده تولستوی بعد از انقلاب سال 1905 روسیه رو ترک کردن و توی کشورهای مثل سوئد، آلمان، انگلیس، فرانسه و آمریکا زندگی کردن. انقلاب سال 1905 روسیه در پی شکست سنگین روسیه از ژاپن و نارضایتی مردم از تزار اتفاق افتاد. تزار اصلاحاتی کرد و از این انقلاب قصر در رفت، اما در نهایت تو انقلاب 1917 تزار و خانواده‌اش اعدام شدن. آخرین نوه تولستوی، کنتس تاتیانا تولستوی پاوست، توی سال 2007 تو امارت هرستای سوئد که متعلق به خاندان تولستوی هست درگذشت.
تو نسل‌های بعدی تولستوی، ویکتوریا تولستوی نوازنده جاز سوئدی، ولادیمیر تولستوی مشاور رئیس جمهور روسیه تو امور فرهنگی، پیوتر تولستوی روزنامه‌نگار و مجری تلویزیونی دیده میشه. برگردیم به زندگی خود تولستوی. تولستوی و همسرش از همون ابتدا زندگی شفاف و بدون حساسیتی رو شروع کردن تا جایی که همون اوایل زندگیشون تولستوی کتاب خاطرات خودش رو به سوفیا داد که توش از رابطه‌اش با یکی از رعیتاش که براش پسری به دنیا آورده بود نوشته بود. این خاطره به قدری تو دوران پیری و موقعی که تحول فکری پیدا کرده بود براش دردناک بود که آخرین رمان بلند زندگیش یعنی رستاخیز رو بر مبنای همین خاطره نوشت. شاهزاده‌ای که با دختر رعیت ارتباط برقرار میکنه و همین سرنوشت اون دختر رو تغییر میده. این زوج 15 سال اول زندگی زناشوییشون بسیار موفق بود، اما با حاملگی‌های پی در پی سوفیا و همچنین افراطی شدن عقاید تولستوی رابطه اونا کم کم رو به سردی رفت. تولستوی از سال 1863 تا 1867 درگیر نوشتن رمان جنگ و صلح بود و همسرش تو نوشتن این کتاب بهش خیلی کمک کرد و دست‌نوشته‌اش رو پاک‌نویس می‌کرد. ایده اولیه تولستوی برای نوشتن این کتاب برای بررسی شورش دکاپریستا توی سال 1825 بود. دکاپریستا به اولین قیام روشنفکرانه ملت روسیه علیه حکومت استبدادی تزار میگفتند. این شورش سرکوب شد اما توی ادبیات روسیه تاثیر گذاشت. یکی از کسایی که از این شورش تاثیر گرفت مسلماً تولستوی بود. تولستوی همچنین از خاطراتی که توی دوران جنگش داشته توی این رمان استفاده میکنه. داستان این کتاب در زمان ناپلئون و الکساندر اوله و وقایع جنگی که بین روسیه و فرانسه شکل میگیره. همونطور که قبلا گفتیم تولستوی توی جوانیش به تزار و اشراف احترام زیادی میذاشت و این احترام توی کتاب جنگ و صلح هم دیده میشه. همگی اشراف افراد با افتخاری هستن و رعیت‌ها افرادی سطح پایینن. این رو توی عشق‌های شاهزاده نیکولای میشه دید که با اینکه عاشق یه رعیت و باهاش عشق بازی میکنه در نهایت با پرنسس ماری ازدواج میکنه. این کتاب توی سال 1869 توی 41 سالگی نویسنده به چاپ رسید، اما همونطوری که گفتیم چون توی بخش انتهایش درباره دکاپریستا صحبت میکنه باعث بدگمانی تزار بهش میشه. جنگ و صلح با 580 شخصیت بیشترین شخصیت رو توی همه رمان‌ها داره که بعضی از اونها واقعی و بعضیشون هم تخیلی هستند. دهه 70 برای تولستوی دهه پر از بحران‌های اخلاقی بود. وقایعی که توی جنگ‌ها دیده بود، صحنه اعدام پاریس و مطالعه کتاب هندی تریکورال تاثیرش رو روی تولستوی گذاشت و اون رو تبدیل به یک صلح‌طلب و آنارشیست کرد. تریکورال کتابیه که 2000 سال پیش توسط یه هندی نوشته شده و درباره طبیعت انسان و میل به اصلاحه که ایده مخالفت‌های مدنی رو توی ذهن تولستوی میکاره که در نهایت درخت این ایده میوه میده و شخصیت‌های مهم قرن 20 مثل گاندی و مارتین لوتر کینگ از اون توی مبارزه هاشون استفاده میکنن. گاندی زمانی که توی آفریقای جنوبی بوده کتاب پادشاهی خدا درون توست نوشته تولستوی رو میخونه و یه نامه بهش مینویسه و این باعث شروع مکاتبات اونا میشه که 1 سال تا زمان مرگ تولستوی ادامه داشته. تولستوی ایدهش رو توی نامه به اسم نامه به یک هندو برای گاندی مطرح میکنه. نتیجه این نامه نگاری ها بیرون آوردن هند از استعمار انگلیس بود. گاندی تولستوی رو بزرگترین پیامبر ضد خشونت عصر حاضر میدونه. ما تو ویدیوی استقلال هند درباره استقلال هند و افکار گاندی صحبت کردیم. حدود 2 تا 4 میلیون هندی در این قحطی کشته شدن. هندی‌ها بسیار خشمگین شدن و انگلیس برای آروم کردن اوضاع هند قول میده که بعد از جنگ جهانی دوم درباره استقلال هند صحبت بکنه. همچنین توی ویدیوهای مخالفت‌های مدنی هم 10 تا از مهمترین مخالفت‌های مدنی جهان رو بررسی می‌کنیم. اگه دوست داشتین میتونید این 2 تا ویدیو رو ببینید و اگر هم تا الان ما رو سابسکرایب نکردین ما رو حتما سابسکرایب کنید. رفتار عالی و مسالمت‌آمیز سیاه‌پوستا و خشونت پلیس از سفیدپوستا از رسانه‌های ملی آمریکا پخش شد و بسیاری از مردم آمریکا رو بیدار کرد. یکی دیگه از چیزایی که روی عقاید تولستوی خیلی تاثیر میذاره خوندن کتاب جهان به مثابه اراده و تصور نوشته شوپنهاور بود. این کتاب به قدری روش تاثیر گذاشت که توی سال 1869 می‌نویسه: آیا میدونید این تابستون برای من چه معنایی داشته؟ لذت‌های مداوم از شوپنهاور و یه سری لذت‌های معنوی که من قبلا هرگز تجربه نکرده بودم. هیچ دانش آموزی تا به این حال اینقدر تو دوره خودش مطالعه نکرده و من توی این تابستون بسیار آموختم. یادتونه گفتیم که تولستوی یکی از موافقای حکومت تزاری بود. تو این دهه بود که کم کم با توجه به مشاهداتش نظرش نسبت به تزار عوض شد و کم کم به یکی از منتقدای حکومت تبدیل شد، به طوری که به عنوان یه متفکر رادیکال شهرت پیدا کرد. تو سال 1872 توی 44 سالگی 2 کتاب کوتاه خدا می‌بیند اما صبر می‌کند و زی
یک زندانی در قفقاز رو نوشت که بیشتر تمرکز این دوتا کتاب برای دهقانا بود. همچنین کتاب آنا کارینا رو بین سالهای 1875 تا 1877 توی مجله چاپ کرد و همین حق امتیاز چاپ این کتاب اون رو به یه مرد ثروتمند تبدیل کرد. داستان آنا کارینا داستان زن زناکاریه که درگیر مناسبت‌ها و قوانین اجتماعی اون دوران میشه. تو این کتاب تولستوی درباره جامعه فاسد اشراف و ثروتمندا صحبت میکنه و همچنین جامعه رو ول نکرده و به بی‌عدالتی اجتماعی، زوال اخلاقی و مسئولیت اخلاقی افراد تو جامعه میپردازه. تولستوی علاوه بر اینکه تبدیل به یکی از منتقدای حکومت شده بود، دچار بحران اعتقادی هم شده بود و سوالایی داشت که کلیسای ارتدوکس هیچ جوابی به اونا نمیداد. در نتیجه کتاب‌هایی که تو این دهه یعنی دهه 80 چاپ کرد همگی مفاهیم اعتقادی داره و تولستوی سوالات اساسی رو مطرح میکنه و انتقادهای تندی به کلیسا میکنه. تولستوی اول کتاب اعترافات رو توی سال 1880 توی 52 سالگیش نوشت که انتقادی به عملکرد کلیسا بود. اون تو سال 1882 توی سرشماری شرکت کرد و مستقیم با محله‌های فقیرنشین مسکو آشنا شد و این روی رمان‌های بعدیش تاثیر گذاشت. اون شروع به چاپ آثاری کرد که درباره آموزه‌های مسیحیتی بود که خودش درک کرده بود، نه اون چیزی که کلیسا بهش داده بود. در پی این اتفاق کتاب آنچه من اعتقاد دارم رو توی سال 1884 توی 54 سالگیش نوشت. اون برای فقرا آثاری رو چاپ میکرد که باعث شد پلیس مخفی تا مدت‌ها تحت نظر بگیرتش و به هر نسبتی که محبوبیت تولستوی توی سطح جهان بیشتر میشد از داخل بیشتر تحت نظر قرار میگرفت و تزار بیشتر دشمنش میشد. اون تو سال 1886 یعنی 56 سالگی 2 داستان کوتاه مرگ ایوان ایلیچ و سرگذشت یک اسب رو چاپ کرد و به این نتیجه رسید که سیستم ارباب رعیتی باعث ضایع شدن حق تعداد زیادی از افراد جامعه که دهقانا هستن میشه و در پیش کتاب چه باید کرد و توی سال 1887 چاپ کرد. تو همین سال مقالاتی درباره زندگی و دین چاپ کرد. عقایدش روز به روز شدیدتر میشد. مصرف سیگار و گوشت رو ترک کرد و دیگه لباسای فاخر نمیپوشید. اون که گیاهخوار شده بود کتاب قدم اول درباره گیاهخواری رو توی سال 1892 توی 64 سالگی چاپ کرد. همینا باعث سردتر و سردتر شدن رابطه اون با خانواده‌اش شد. اون کتاب پادشاهی خدا درون توست رو توی سال 1893 چاپ کرد که محتوای این کتاب اینه که آموزه‌های کلیسا کاملا اشتباهه و کلیسا تمامی تعالیم مسیح رو منحرف کرده. تولستوی معتقد بود که یه انسان نیاز به راهنمایی از طرف حکومت و کلیسا نداره، بلکه از طریق عشق به خدا و هم نوع میتونه به خوشبختی برسه. اون معتقد بود ثروتمندا باری بر روی دوش فقرا هستن. تولستوی از طرفدارای مکتب جورجیسم بود و این تفکرات توی سال 1899 توی 71 سالگی توی کتاب رستاخیز که آخرین رمان بلند تولستوی هست بازتاب داده میشه. همونطور که گفتیم رستاخیز متأثر از جوانی خود نویسنده است و توش یه شاهزاده با دختر رعیتی ارتباط برقرار میکنه و اونو رها میکنه. رستاخیز تو اوج پختگی نویسنده نوشته شده و با اینکه خیلی جنگ و صلح و آنا کارنینا رو شاهکارش میدونن، اما در واقع رستاخیزه که عقاید پخته نویسنده رو بیان میکنه. اون توی کتاب بی‌عدالتی، ریاکاری کلیسا و ظالمانه بودن سیستم ارباب رعیتی رو به تصویر میکشه. انتشار کتابایی مثل اعترافات، آنچه من اعتقاد دارم و چه باید کرد و در نهایت رستاخیز بهونه‌ای بود که کلیسای ارتدوکس عملاً تو سال 1901 موقعی که تولستوی 73 ساله بود تولستوی مرتد اعلام کنه. دلایلش هم موارد زیر بود: تکذیب وحدت تثلیث مقدس در وجود خدای واحد، تکذیب بکارت مریم مقدس قبل و بعد تولد مسیح، تکذیب رستاخیز مسیح و ضدیت با مظهر لاهوتی ناسوتی مسیح پسر خدا و تکذیب وقوع معجزه در مراسم عشای ربانی. درسته که تولستوی مرتد اعلام شده بود، اما به دلیل شهرت جهانی که داشت تزار نمیتونست کاری باهاش داشته باشه و فقط میتونست عملکرد اونو کنترل و محدود کنه. تولستوی بعد اینکه مرتد اعلام شد بازم دست از نوشتن بر نداشت و کتاب‌های به فکر خودت باش رو توی سال 1904، روزشمار دانایی رو توی سال 1906، نقد تند تولستوی علیه شکسپیر رو توی سال 1906 و قانون عشق و قانون خشونت رو توی سال 1909 نوشت.
توی سالهای آخر عمرش مخالفت تولستوی با رژیم تزاری آشکارتر شده و آشکارا سیاست‌ها و اقدامات تزار از جمله دخالتش تو جنگ‌ها و استفاده از قدرت دولت برای سرکوب مخالفان رو محکوم میکرد. تولستوی تو 20 نوامبر 1910 تو سن 82 سالگی درگذشت. اون تو آخرین روزهای زندگیش دست از زندگی اشرافی خودش برداشته بود و به خاطر عقایدش خیلی با خانواده‌اش به خصوص همسرش درگیر بود. اون یه شب زمستونی بیخبر از خونه رفت بیرون و با قطار به سمت جنوب رفت، اما توی ایستگاه آستاپو بر اثر ذات‌الریه حالش بد شد و همونجا مرد. میگن تولستوی آخرین لحظات زندگیش داشته موعظه میکرده و درباره عشق و عدم خشونت برای مسافرای قطار صحبت میکرده. تو تشییع جنازه تولستوی پلیس تمام تلاشش رو برای محدود کردن تشییع جنازش کرد، اما هزاران نفر به تشییع جنازه اون اومدن که اکثرا دهقانا و فقرا بودن. اون میخواست که مردم روسیه وارث دست‌نوشته‌هاش باشن، اما قانون اون زمان روسیه جوری بود که فقط یه فرد میتونست وارث باشه. واسه همین فرزند 13مش الکساندر لوورنا تولستویا رو وارث آثارش کرد و ولادیمیر چرتکوف که از دست‌نوشته‌هاش نگهداری میکرد ویراستار آثارش شد. خیلی از آثار تولستوی مثل حاجی مراد، شیطان و پدر سرگئی بعد از مرگش چاپ شد. تا اینجا درباره زندگی نویسنده توضیح دادیم. حالا بریم یکم درباره عقاید تولستوی و نویسنده هایی که ازش تاثیر گرفتن صحبت بکنیم. تولستوی بین معاصرین خودش جایگاه خیلی خاصی داشت. داستایوفسکی که 30 سال قبل از تولستوی مرده بود رمان های تولستوی رو تحسین میکرد و خیلی جالبه که با اینکه این دوتا نویسنده هم دوره بودن هیچ وقت همدیگه رو ندیده بودن. گوستاو فلوبر نویسنده بزرگ فرانسوی و نویسنده مادام بواری با خوندن جنگ و صلح فریاد میزنه چه هنرمند و چه روانشناسی. آنتون چخوف یکی دیگه از نویسنده های مهم روسیه هم اغلب به دیدن تولستوی میرفت. عقاید تولستوی عقایدی بودن که تو راستای آزادی نوع بشر بودن. تولستوی با تمام توان از کلیسا، قانون و دولت انتقاد میکرد و دولت رو نهاد شروری میدونست که توسط نیروهای شیطانی پشتیبانی میشه. اون معتقد بود که دوست‌ها به مراتب از دولت‌ها کم خطرترن و میگفت که تغییرات با انقلاب‌ها به وجود نمیاد، بلکه تغییرات موقعی به وجود میاد که آدم‌های کمتر و کمتری از دولت حمایت کنن و معتقد بود که اگه میخواین یه حکومت دیکتاتوری یا یه حکومت ظالمی سقوط بکنه فقط کافیه که افراد جامعه از قوانینی که اون حکومت میذاره تبعیت نکنن و به قولی مخالفت مدنی کنن. شورش بوکسورها توی چین علاقه تولستوی به فلسفه چین برانگیخت و باعث شد آثار کنفوسیوس و لاوزی رو مطالعه کنه. شورش بوکسورها اعتراضاتی بود که مردم چین بر علیه دخالت خارجی‌ها توی چین کردن و از گروهی که بوکسور بودن شروع شد. در نهایت این شورش با حمله 45,000 سرباز از کشورهای آلمان، ژاپن، روسیه، بریتانیا، فرانسه، آمریکا، ایتالیا و اتریش مجارستان که اتحاد 8 ملت نامیده می شدن به شدت سرکوب شد و تولستوی این دخالت را محکوم کرد. او همچنین از طرفدارای جنبش اسپرانتو بود و تحت تاثیر عقاید صلح‌طلبانه دوخوبورا قرار گرفت. دوخوبورها یک گروه قومی مذهبی روس بودند که صلح طلب بودن و دین ارتدوکس روسی و آیین‌هاش را رد می‌کردند. حکومت تزار خیلی روی این گروه فشار گذاشت و اکثر اونا بین سالهای 1899 تا 1938 به کانادا مهاجرت کردند. تولستوی آزار و اذیتی که حکومت و تزار اونا رو میکرد مورد توجه جامعه بین‌الملل قرار داد و تو مهاجرت بهشون کمک کرد. تولستوی اواخر عمرش طرفدار مکتب جورجیس شده بود و به صراحت توی کتاب رستاخیز که عامل اصلی تکفیرش بود این مکتب رو بیان کرد. این مکتب میگه که مردم باید مالک چیزی باشن که تولید میکنن، اما همه منابع طبیعی باید به صورت مساوی در دسترس همه باشه و کسی مالک نباشه و در عوض باید مالیاتی داده بشه و اون مالیات فقط صرف مردم بشه. یکی دیگه از مسائلی که تولستوی نظرش رو نسبت بهش تغییر داد مسئله شکار بود. اون از دوران جوانی خودش شکار میکرد و شکارچی ماهری بود و حتی تو کتاب خاطراتش که تو جوانیش نوشته ازش یاد میکنه. کتاب جنگ و صلح هم داره صحنه‌ای از شکاره، اما زمانی که تحول فکری شروع شد مخالف سرسخت شکار شد و این تفریح رو یه سرگرمی شیطانی میدونست. تولستوی اواخر زندگیش به گیاهخواری رو آورده بود و دیگه عملاً از سال 1890 گوش نمیخورد. همسرش معتقد بود این کار به سلامتیش ضرر میزنه، اما خودش معتقد بود وضع سلامتیش بهترم شده. منتقدای تولستوی معتقد بودن استعداد نویسندگی تولستوی بعد از کنار گذاشتن گوشت رو به افول رفت.
دخترای تولستوی کتاب اخلاق رژیم غذایی نوشته هاوارد ویلیامز رو به روسی ترجمه کرده بودن که تو سال 1893 منتشر شد و تولستوی مقدمه به اون کتاب نوشت. اون تو این مقدمه تجربه خودش از یک کشتارگاه رو میگه و مینویسه که خوردن گوشت صرفاً غیر اخلاقیه، چون متضمن انجام عملیه که برخلاف اخلاق انسانی، یعنی کشتنه. اون از سال 1903 تخم مرغ و هم رژیم خودش حذف کرد. آثار تولستوی به خاطر محتوای ضد حکومتی که داشت توی حکومت تزاری سانسور میشد، اما بعد از انقلاب روسیه توی سال 1917 و به واسطه ملی شدن آثار ادبی توی سال 1918 آثار تولستوی بدون سانسور بازنشر شد. اما دولت شوروی هم دولتی نبود که به آسونی اجازه نشر همه عقاید رو بده و با اینکه توی سال 1918 نهاد آموزشی شوروی 10 میلیون روبل برای نشر همه آثار تولستوی داده بود، غیر قانونی اعلام شدن تعاونی توی سال 1921 باعث شد که باز هم نتونن همه آثار تولستوی چاپ کنن. تو دهه 1920 دولت شوروی گروه تولستوییان رو که طرفداران تولستوی بودن و عقاید تولستوی رو نشر میدادن به عنوان جامعه مسیحی که الگویی برای دهقان روسیه هست پذیرفت. همچنین الکساندرا حق آموزش توی مدارسی رو داشت که توسط تولستوی تأسیس شده بود. اما این مدارس برخلاف بقیه مدارس شوروی توی آموزش‌های نظامی و بیخدایی داده نمی‌شد. به خاطر همین کمونیستایی که تو محل زندگی می‌کردن شروع به مخالفت با این مدارس کردن. بعد از سال 1928 املاک تولستوی توسط وزارت فرهنگ تصرف شد و الکساندرا توی سال 1929 از ریاست املاک تولستوی استعفا داد. دولت میگفت که نمیتونه بودجه کافی برای نشر آثار تولستوی فراهم کنه، اما با این حال تو سال 1928 به مناسبت 100مین سالگرد تولد تولستوی 92 جلد از آثارش منتشر شد. بیش از 400 میلیون نسخه کتاب تولستوی توی شوروی فروش رفت و اون رو تبدیل به پرفروش‌ترین نویسنده شوروی کرد. درباره نویسنده بزرگ فیلمایی هم ساخته شده. از جمله آخرین ایستگاه توی سال 2009، خروج یک پیرمرد بزرگ، چقدر خوب، گل سرخ‌ها چقدر تازه بودن و لئو تولستوی. تو سال 1901 برتون هولمز به همراه آلبرت جی بیوریج سناتور آمریکایی از تولستوی دیدار کردن و هولمز از این صحبت فیلم گرفت. اما متاسفانه مشاورای بروویچ معتقد بودن که این ملاقات میتونه به شانس اون برای نامزدی ریاست جمهوری آمریکا آسیب بزنه و اون فیلم رو نابود کردن. از کتاب‌های لئو تولستوی فیلم‌های زیادی اقتباس شده. از کتاب آنا کارنینا 19 فیلم، از کتاب سونات کوروویتز 9 فیلم، از کتاب رستاخیز 14 فیلم و از کتاب جنگ و صلح هم 6 تا فیلم ساخته شده. از کتاب کوپون جعلی فیلم فرانسوی ال آرژن محصول سال 1983، فیلم صامت آلمانی چند همسری محصول 1922 و فیلم فنلاندی سرزمین یخزده محصول 2005 ساخته شده. از کتاب پدر سرگئی 2 فیلم روسی پدر سرگئی، یکی صامت تو سال 1918 و اون یکی توی سال 1978 ساخته شده. همچنین فیلم ایتالیایی خورشید در شب همچنان می‌درخشد محصول سال 1990 هم از این کتاب گرفته شده. از کتاب مرگ ایوا ایلیش فیلم ژاپنی ایکیدو محصول سال 1952، فیلم آمریکایی انگلیسی ایوان محصول سال 2000، فیلم درام انگلیسی لیوینگ محصول سال 2022، فیلم روسی یک مرگ ساده محصول سال 1987 گرفته شده. از نمایشنامه جسد زنده فیلم‌های جسد زنده محصول مشترک شوروی و آلمان تو سال 1928، فیلم صامت آلمانی مرد کنار راه محصول سال 1923، فیلم شب‌های آتش تو سال 1937، فیلم آمریکایی رستگاری تو سال 1930 و فیلم صامت ضعف انسان تو سال 1916 ساخته شده. از کتاب حاجی مراد فیلم آلمانی شیطان سفید محصول سال 1930، فیلم ایتالیایی شیطان سفید محصول سال 1947 و فیلم ایتالیایی جنگجوی سفید محصول سال 1959 ساخته شده. فیلم بوکسینگ دی محصول سال 2012 بر اساس کتاب استاد و انسان، فیلم صامت آمریکایی قزاق‌ها محصول سال 1928 بر اساس رمان قزاق‌ها، فیلم پولیکوشکا در سال 1922 از کتابی به اسم پولیکوشکا و فیلم آلمانی یک مرد چقدر زمین دارد محصول سال 1969 از کتابی به همین نام گرفته شده. دوجک محصول سال 2012 از کتاب دو حصار و فیلم فیلیپینی زنی که رفت محصول سال 2016 از کتاب خدا می‌بیند ولی صبر می‌کند گرفته شده.
امیدوارم که این ویدیو لذت برده باشید. توی توضیحات لینک انقلاب هند و 10 تا از مهمترین مخالفت‌های مدنی جهان رو براتون قرار دادیم. اگه این ویدیو رو میبینید و هنوز ما رو سابسکرایب نکردین، توصیه میکنم که ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای دیگه رو از دست ندید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.